در دنیا تمام خداهای باطل به غیر روزه عبادت کرده شدگی هستند. مثلا به غیر الله تعالی صدقه شدگی هست. صدقه به خاطر ریا، به خاطر خودنمایی. در این روزها صدقه هایی که مردم با کمیره صدقه میکنن اکثریتش خودنمایی هست. از همه بهترینشان که مال دیگر کس است، یک کسی دیگه میبود از نام خودش یا از نام یک کسی دیگر صدقه میکند در کمیره و الا مال دیگر کس است، یا عموما اون هدیه نیست، هر ساخته کاری هست. سبحان الله، اگر همین پر از خودش باشد، یک آدم از نام خودش برای کمبغل ها خانه دهد، ماشین دهد مثلا، یا زمینی نزد حولگی تحفه کند، یا خوراگواری دهد، از مال خودش باشد و همینه برای مردم کند، مردم بیند و من سخاوتمند معرفی کند، من خوب بها دهند، سخی بها دهند گفته کند، همین ریا هست، همین خودنمایی است، همین شرک است. این عمل به درگاه الله تعالی قبول نمیشد. لیکن از این بهترش آن آدمی که با مال کس از نام خودش خیر و سخاوت بکنه، مال منی خودش نیست. مثلا صدقه به غیر الله تعالی شدگی هست. رکوع عبادت است، به غیر الله تعالی هر روز می شود. بسیار آدم ها به نزد خداهای باطلشان، یعنی آدم های دیگر می درآیند و رکوع می کنند. از این بهترش سجده می کنند و این در تاریخ بسیار شدگی هست که به غیر الله تعالی مردم سجده کردگی هست. من در جاهای ما هم خیلی عادت بود که دختر روزی تویش به پدرش سجده می کرد. درست است که پدر آدم بزرگ است، لیکن به این حد نیست. حتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم با وجود بزرگیشون کسی اگر به پیغمبر صلی الله علیه و سلم سجده کند از دین می برآید، شرک است. یعنی الله تعالی به الله تعالی مؤمن ها سجده می کنند، لیکن به غیر الله تعالی هم شیطان ها به آفتاب سجده می کنند، آتش پرستا به آفتاب سجده می کنند. لیکن عبادت روزه یا عبادتی است که یگان خداهای باطل عبادت کرده نشده است با روزه. یگان خداهای باطل، خداهای ناحق، بندگان مزعوم خود را، بندگانی به نظر بندگی آنها، خدای باطل است، عبارت از لای است، هیکل است یا آدم است، خودش خدا گرفته است مانند فرعون. اینا یعنی بندگانشون به گمان خودشان یگان تش به روزه داشتن امر نکرده است، بله به سجده امر کرده است که در نزد من سجده کنید، رکوع کنید، به خاطر من فلان عمل ها را اجرا کنید. اون عبادت هایی که به خاطر الله کرده میشد به خاطر همین خداهای باطل کرده شده از غیر روزه. برای چی؟ برای آنکه روزه را فقط اله حق نظارت کرده میتواند. فقط اله حق. ببینید این کامیره ها نو پیدا شد، با وجود همینم همه چیز این که معین کرده نمیشد. با وجود همین دزدی دوام دارد به درجه عالیش، کامیره ها یافته نمیتوند. یعنی شما ببینید در طول تاریخ یگان خدای باطل با روزه عبادت نشده است. بنابراین معنای سخن الله تعالی که غیر روزه برای من است گفتگیش همین معنا دارد که به روزه یگان خدای باطل عبادت کرده نشده است الا الصوم، روزه. چون که در این روزه واقعا قدرت الله تعالی را ما میبینیم. ما میبینیم که به کجایی که رفتیم از نظر الله تعالی پنهان نیستیم. الله تعالی حاضر و ناظر است، جل جلاله و تقدست اسماؤه. یعنی شخص روزدار این الکی یه مدرسه است که بنده همیشه نظارت الله تعالی را حس میکند. به کجایی رود تشنه ماند، گشنه ماند، علم گرسنگی، علنگی، تشنگی،
در شکمش جوش زده ایستاده است، ولی او میداند که الله تعالی او را نظارت دارد، الله تعالی او را دیده ایستاده است. واقعا این توحید است. یگانه، یعنی توحید الله تعالی رو در عبادت یگانه دانستن.